بریم به سال 1313 وقتی که 70 چهره تأثیرگذار فرهنگی ایرانی و خارجی جمع شدن در تهران برای 1000مین سال تولد یکی از معروفترین و مهمترین چهره‌های تاریخ و فرهنگ ایران. 1313 یعنی 1934، 90 سال پیش. و داستان این عکس رو داریم بگیم. 70 نفر تو این عکس ما شمردیم، 69 مرد، یک زن. و عکس خیلی سنگین وزنیه، وزنش بالاست. آدمای مهم و اندیشمندی توش هستن که جمع شدن تهران برای یک کنفرانس 3 روزه، کنگره‌ای در بزرگداشت 1000مین سال تولد فردوسی. خیلی اتفاق بزرگیه. اگر بدونیم ایران 1313 چه جور کشوریه، چه جور جاییه و جایگاهش در دنیای اون موقع اوایل قرن 20 کجاست، میفهمیم که این جمع شدن این همه آدم مهم اینجا واقعا اتفاق بزرگی. 1313 یعنی فرودگاه مهرآباد هنوز ساخته نشده. من این مسافران نمیدونم بیشترشون چطوری آمدن اصلا به تهران. احتمالاً با کشتی و جاده و اینا هفته ها در راه بودن. 1313 وقتیه که درک ایرانی های اون روز از اصلا تاریخ گذشته ایران و تاریخ باستانی ایران خیلی محدوده. تازه داره روایت ایران شکل میگیره اینطوری که ما امروز میشناسیمش و میخونیمش و اینا. 1313 هنوز راه آهن سراسری نیست، رادیو نیست، نقشه تهران هنوز به این شبیه تره تا به این. خیابونا این شکلیه. اینا عکس و فیلم‌های این موقع رو ببینید. توی خیابون بری احتمالاً بیشترین وسیله نقلیه‌ای که می‌بینید درشکه است. آب لوله کشی در تهرانش هم نیست. آب از قنات و آب انبار و اینا میاد. فاضلاب هنوز همون جو کنار خیابونه. خونه‌ها بیشترشون حمام ندارن. خیابونا تاریکن شبا. توی یک همچین ایرانی این 70 نفر جمع شدن برای کنگره‌ای ادبی و هنوز بعد از نزدیک یک قرن کنگره یکی از رویدادهای بزرگ فرهنگی ایران حساب میشه. درباره اینا میخوایم صحبت کنیم. این آدما اینا کیان؟ اینجا کی جمعشون کرده؟ واسه چی اومدن؟ داستان چیه واقعا؟ داستانی هم هست که توش هم افتخار داره، هم خوشحالی داره، هم ناراحتی داره، هم حسرت داره، هم درس‌های خیلی جالبی داره. حالا من آخرش درسایی که خودم گرفتم، نکته‌هایی که جالب بود برام رو هم میگم. و لای همه اینا ما رو آشنا میکنه با یک بخش مهمی از تاریخ ایران و آدمهاش. در واقع با دو بخش مهم، هم با ایران بعد از مشروطه و دوره رضاشاه، هم یه مقدار شاید با ایران فرهنگی که فردوسی از 1000 سال پیش یکی از قله‌های بلندش بوده و هست و احتمالاً یکی از رساترین صداها در روایت تداومش. و این جایگاه فردوسی رو که میگم، این رو معلومه که نخبه های ایران بعد از مشروطه هم بسیار خوب میدونستن. یا شاید حالا بتونی اینطوری بهش نگاه کنیم بگی که اصلا اونا بودن که داشتن این جایگاه رو تعریف میکردن برای فردوسی و بر همینم بزرگداشت فردوسی رو تبدیل کردن به یک چنین جشنی. یا برعکس شاید بشه گفت برای اینکه نام ایران رو بلند کنن رفتن سراغ بلند کردن نام فردوسی. کی؟ در دنیای بین جنگ جهانی اول و دوم، وقتی که جنبش مشروطه هنوز خیلی جوونه، 30 سالش نشده هنوز، جنگ جهانی دوم شروع نشده و چهره ایران داره کم کم خیلی عوض میشه. جنبش مشروطه یک حرکت یا یک انقلاب سیاسی بسیار مهم بود در ایران اواخر قرن 19 که هرچند ظاهرا واقعا نه خاندان پادشاهی رو عوض کرد نه حتی خود شاه رو عوض کرد و اینا، ولی نشون داد که یه چیزهای مهمی در بخشی از جامعه ایران عوض شده. جامعه دیگه با اون نظم سیاسی سابق راحت نیست، خوشحال نیست، نمیخواد اون رو بپذیره. حالا ما درباره مشروطه ویدیو ساختیم، دیگرانی هم دارن ویدیو ساختن، پادکست ساختن، میسازن، هرچی هم بگیم کمه. باید بیشتر از این حرفا بدونیم دربارش. ولی اینایی که در مشروطه بودن، اینایی که در جنبش مشروطه فعال بودن، اینا دنبال خیلی چیزا بودن. در خواسته هاشون از عدالت و خواسته های پایه‌ای مثل حاکمیت قانون و خواسته های کلی‌تر مثل که اصلا قدرت شاه رو محدود کنیم و به مالیه سر و سامونی بدیم و اینا بود، تا یه چیزای مشخص‌تری مثل ارتش، مثل راهن سراسری. در واقع
انقدر کار نشده بود و انقدر مسئله و مشکل زیاد بود، مشروطه خواهان خواسته های خیلی زیادی داشتن. وقتی هم که بخوایم ببینیم کارنامه مشروطه رو بررسی کنیم، باید نگاه کنیم که دنبال چی بودن و حواسمون باشه همه چیزایی که دنبالش بودن سیاسی نبود به اون معنی. بعد اتفاقی هم که افتاد در اون سالها و دهه‌های بعد از مشروطه، همون اول خب خواسته های سیاسی مشروطه شاید در سالهای اول بعد از مشروطه حداقل به نظر می‌رسید که تا حدی برآورده شده. مجلسی درست شد و نماینده هایی می اومدن و میرفتن میشستن بحث میکردن درباره امور مهم نظر میدادن و اینا. ولی اینم بود که حداقل توی یه موضوعاتی چیزی از این بحثا در نمی اومد. یعنی اونی که مثلا امیدوار بود حالا که مشروطه شده یک پروژه راه آهن پیدا کردن ایران، راه آهن درست شدن در ایران به یک سامانی برسه، این بحثای بی‌نتیجه مجالس مشروطه براش ناامید کننده بود. چون که میدید که از این نظرات متناقض و اینا تهش یک ایده مشترکی، یک مصالحه عملی در نمیاد. اصلا انقدر دیگه بحثا روی ایده ها و اینا بود، خیلی معلوم هم نمیشد که بعضی از این نماینده ها واقعا نظراتشون چی، اصلا عملی هست یا کلا شعار میدن. درک درستی هم از موقعیت شاید خیلی وجود نداشت، تجربهش هم نبود. همین هم شد که خب اون وضع پایدار نموند. یعنی اون مشکلاتی که ریشه خیلی خواستهای مشروطه بود حل نشد. مشروطه نتونست سریع بیاد این مشکلات رو حل کنه. مشکل نبودن قدرت مرکزی هم بهش اضافه شد. ضعیف شد دولت، ضعیفتر از اونی که بود شد و کار به جایی رسید که خیلی از طرفدارای بزرگ مشروطه راضی شدن به این که آقا این آمال سیاسی مشروطه رو اصلا ما حاضریم ازش بگذریم، یکی بیاد بتونه کار کنه، یکی بیاد بتونه بالاخره مملکت یه صاحبی داشته باشه. از این مجلس که راه آهن در نیامد، ارتش و دانشگاه و اینا در نیامد، شاید در حکومت رضاخانی که هیچ نسبتی با آمال سیاسی مشروطه نداره بشه به اینها نزدیکتر شد، که همین هم شد. داستان رضا شاه رو تعریف کردیم توی ویدیوهای دیگه. خلاصش این که از زمان سردار سپهی تا رضا شاهی و مخصوصا در نیمه اول رضا شاه خیلی از خواسته های مشروطه برآورده شد یا کارش شروع شد. در حکومت رضا شاهی که خیلی شباهتی به حکومت مطلوب مشروطه هم نداشت، یعنی آمال سیاسیش در واقع کنار گذاشته شده بود. خیلی از چیزا برآورده شد، از جمله یک چیزی که برای نخبه های ایران اون موقع خیلی مهم بود، یه چیزی متفاوت از راه آهن و ارتش و اینا ولی نه بی ارتباط به اینها، یک پدیده ای ارزشمند و بسیار مورد نیاز در چشم اینها در دنیای جدید، تقویت روحیه ملی ایرانیان، روحیه ملی، ملت ایران. اینا کلمه های کلیدی این ویدیو هم هستن، کلمه های کلیدی این خواسته ها و این پروژه ها هم بودن. اینم یه حرکتی بود که از زمان قاجار شروع شده بود، بین همین نخبگان، بین اندیشمندان زمان مشروطه، قبل از مشروطه این ایده ها جون گرفته بود. حتی ایده این که برگردیم به تاریخ ایران باستان، پل بزنیم به اون دوره، اینم شروع کردن دربارش فکر کردن و نوشتن، کتابایی هم در آمده بود. در جریان مشروطه این خواست برجسته تر و قوی تر هم شد و بعد رسید به جایی که شاید مؤثرترین و اثرگذارترین حرکت بود. کتاب مشیرالدوله پیرنیا که دیگه رفته بود سراغ این که حالا با تکیه بر یافته‌های باستانشناسی با خوندن نوشته‌های مورخین غربی و اینا داستان حکومت‌های باستانی ایران رو بگیم، شاهنشاهی‌های باستانی ایران رو بگیم، نظم اداریش این بود، رابطه‌شون با یونان این بود، با روم این بود، قرن‌ها بین شامات و آناتولی از این طرف و هند و چین از اون طرف ایران بود، چی کار میکرد، آیین زرتشتی چی بود، کیش مانی چی بود، زبان فارسی نقشش چی بود. اینا رو دیگه اون کتاب خیلی واضح‌تر و برجسته‌تر آورد رو. این حرفا رو برای چی میزنم؟ برای اینکه نشون بدم که این نیاز حس میشد که این روحیه ملی باید ساخته بشه، باید تقویت بشه و بعد در نتیجه شروع کردن یه سری برنامه‌هایی رو برای این هدف طراحی کردن. کی شروع کرد برنامه‌هایی برای این هدف طراحی کردن؟ نخبگان فرهنگی و آدم‌های مهمی در حکومت که اینا همپوشانیشون هم اون موقع خیلی زیاده. یعنی نخبگان فرهنگی آدم‌های مهمی در حکومت شدن اون موقع.
اینم اتفاق با دوامی نیست، اتفاقی نیست که ما بگیم حداقل در دوره معاصر زیاد میبینیم که اینطوری بوده. قبلش هم خیلی نبود، بعدش هم خیلی نبود. اون موقع ولی اینطوری شد. آدمای مهمی که خیلیاشون همین دوره مشروطه پرورش پیدا کرده بودن، خیلیاشون اکثرشون اگر نه همشون اول یه درس آخوندی خونده بودن، مدرسه رفته بودن، خارج رفته بودن بعضیاشون، و اینا همه اومدن این پروژه رو تونستن پیش ببرن و رأس قدرت هم همراهشون بود. نه اینکه فقط حمایتشون بکنه، بلکه خودش اومد پشت قصه، سرمایه گذاری کرد روی این قصه. روی این قصه چی؟ روی قصه روایت ایران، هویت ملی ایران، رشد این داستان. چرا این کارو کرد؟ برگردیم یکم نگاه کنیم ایران 1313 رو، بفهمیم که چرا این نیاز رو هم نخبگان فرهنگی و هم سیاسی و هم حکومت و شاه و همه فهمیدن و همه مشغول برآورده کردنش شدن. این از جمله بعضی وقتا برای این هم هست که ببینیم که اتفاقها بدون ارتباط با هم نمیافتند. اون موقع هم فقط در ایران نبود که یه همچین فکرایی باب بود. از یک قرن پیشش، از اوایل قرن 19 و انقلاب فرانسه و مخصوصا بعدتر بعد از 1848 سال انقلاب ها، ویدیوی کاملش رو اینجا ساختیم یه بار، از اون موقع ها ملی گرایی یکی از ایده هایی بود که داشت گشتاور می گرفت و داشت صدای بلندی می شد، مخصوصا در اروپا. حالا نتیجهش تا بعد از جنگ جهانی اول طول کشید که مثلا دقیقاً روی نقشه ها دیده بشه، امپراتوری عثمانی و امپراتوری اتریش مجارستان خورد بشن، بشکنن رو نقشه اروپا، جاشون رو یک دوجین کشور کوچیک و متوسط و اینا بگیره. این کشورها نبودن دیگه، این کشورها اول قرن 19 نبودن، بعد از جنگ جهانی اول پیدا شدن، نقشه انقدر عوض شد، تیکه تیکه شدن، کشورهای درست شدن که مثلا ویژگی مشترکشون اینه که زبانشون یکیه، یا مذهبشون، یا نژادشون، یا هر چیزی که تونسته بودن بکننش عامل وحدت بخش ملیشون، یه چیزی رو کشف کنن یا بسازن یا هر چی باهاش یک ملتی بشن، یک دولت ملی بشن. کسایی که تا اون موقع همه زیر پرچم مثلا امپراتوری اتریش مجارستان بودن یا عثمانی بودن، اینطوری برن نیشن استیت بشن. دیدیم قبلا با همین ایده هاست که پادشاهی ایتالیا درست میشه اواخر قرن 19 از مردمان ایتالیایی و ایتالیایی زبان. تا قبل از اون کشور ایتالیا نداریم، اون موقع درست میشه. گفتن خب اینجا دیگه همه ایتالیایی صحبت میکنن، اونایی هم که زبون دیگه صحبت میکنن دیگه نباید صحبت کنن. توی ویدیوی سیسیلی و ناپل و اینا دیدیم. یا گفتن ترکیه میشه، اینجا ترکیه میشه کشور ترک ها. انگار نه انگار که کلی ارمنی و کرد و دیگران هم هستن توی اون سرزمین که نهایتا باید تکلیفشون مشخص بشه دیگه، و اون شد یه مسئله‌ای که تا امروز هم هست. همونطوری که مجارستان، همونطوری که صربستان، همونطوری که امپراتوری آلمان، همونطوری که اصلا یه عده از یهودی‌ها به این فکر افتادن که حالا که همه دارن یک کشوری میشن، ما که زمین نداریم چرا نریم یک کشوری درست کنیم، بریم دنبال ایده درست کردن یک کشوری برای به قول خودشون ملت بی زمین یهودی، که اونم یه پروژه‌ای که ادامه داره. این پروژه ها کلاً بعضی جاها تا همین امروز هم ادامه داره دیگه. آمریکا هم که حمله کرد اول قرن 21 به افغانستان و عراق و اینا، میگفت میخوایم ملت بسازیم، نیشن بیلدینگ پروژه ما. امروز عراق و سوریه رو که تحلیل میکنن توی همین 2024 و 2025 میگن چون ملت اینا درست تعریف نشده، یه سری مشکلاتشون درد اون قصه است. داستان نوعی بود اون موقع برای خیلی از این کشورها، ولی برای ایران داستان نوعی نبود. این مسئله رو ایران نداشت. ایران ملت تازه نبود، ملت کهنی بود که از اولم با گوناگونی زبان و مذهب و اینها دوام آورده بود، ساخته شده بود اصلا و دوام آورده بود. بعضیا میگن ایران نیشن استیت نیست، نیشن سیویلیزیشنه، ملت تمدنه، مثلا به جای دولت ملی یا دولت ملت، مثل چین شاید. یعنی اون گرفتاری رو ایران نداشت، ولی به این معنی نیست که بی نیاز بود از اینکه به این هویت ملیش رسیدگی بکنه. هم نیاز داشت که تعریفش بکنه، هم نیاز داشت که تقویتش بکنه، و این دغدغه ساختن و تقویت هویت ملی در سالهای مشروطه و بعدش در ایران جدیتر و جدیتر هم شد، و همراه باهاش این نیاز که پس بریم تاریخمون رو بهتر بشناسیم، بریم روایت
تاریخی خودمون رو در بیاریم، شکل بدیم که اصلا داستان تاریخ ما چیه، چطوری تعریفش کنیم. ما برای اینکه ببینیم چه ملتی هستیم باید بریم تاریخمون رو بشناسیم. دید عمومی از تاریخ ایران تا اون موقع چی بود؟ چی میخوندن اگه میخواستن برن سراغش؟ یه سری منابعی بود که سراغش میرفتن، مثل تاریخ طبری که به عربی نوشته شده بود قرن 10، یا ترجمه تصحیح شده و تکمیل شدهش تاریخ بلعمی، تاریخ رسولان و پادشاهان ایران و اینها. کتابای دیگه هم البته بود. بیرونی کتابی نوشته بود در اسم پادشاهای ایران باستان رو آورده بود. من اینو نمیدونستم، تو کامنتای این ویدیومون که قبلا منتشر کردیم از شما یاد گرفتم. دیگرانی هم اسمشون اونجا آوردن، منتها توجه به اینا اونقدر زیاد نبود به نظر میرسه. و برای تاریخ قبل از اسلام در این همه قرنهای گذشته میرفتن سراغ خداینامه ها و دیگه از همه برجسته تر و معروفتر شاهنامه فردوسی، کتابی که مال 1000 سال پیشش بود. در واقع یک شعر طولانی مثلا 50,000 بیتیه که داستان میگه با یه زبونی که خیلی هم سرراست نیست، مثلا خوندنش به راحتی خوندن سعدی نیست که مثلا 300 سال بعد از اون نوشته شده. یه خورده سخت‌تره ولی همچنان قابل فهم برای بعضیا. محتواش ولی جذابه یه جاهاش، چون مثلا داستان جنگ و اینا داره، جذاب شاهنامه خونی میکردن، نقالی میکردن اینا، و یه مقدار تاریخ، یه مقداری افسانه و اینهاست. منتها نگاه تا مدت‌ها بهش اینه که خب تاریخ همینه دیگه، تاریخ ایران همینه، فریدون و سلم و تور و ایرج و اینها. شاهنامه که توش تاریخ هست البته، ولی خب اسطوره و حماسه هم هست، یعنی افسانه و واقعیت قاطی شدن، ولی این رو به عنوان تاریخ خیلی‌ها میدیدن. ما الان یه تفکیکی داریم که اونم البته میگم واضح نیست، همپوشانی هم داره، ولی اون موقع دیگه این رو هم نداشتن به نظر میرسه. ولی حالا در ایران اول قرن 20 و بین نخبگان و روشنفکران عصر مشروطه آدم‌هایی داریم که میخوان تاریخ ایران رو روایت کنن، یا در واقع در نگاه کلی‌تر آدم‌هایی داریم که فکر میکنن سطح آگاهی ملی باید بره بالا، دولت هم باید اینو ببره بالا. از جمله آدمایی که اینطوری فکر میکنن، حالا در ادامه ویدیو هم بیشتر ازش صحبت میکنیم، فروغی ادیب، سیاستمدار، روشنفکر برجسته ایرانی. از جمله ایدهش ایشون اینه که ما ذوق عامه رو باید احیا کنیم، پرورشش بدیم. یعنی نگاه اینه که اگه وضع مملکت اینه، یه بخشیش هم اینه که عامه مردم سطحشون زیادی پایینه، بر همین از جمله کارهایی که باید بشه اینه که اون سطح باید بیاد بالا. فروغی نوشته داره، سخنرانی داره، اینا داره درباره اینکه موزه چیست، فرهنگستان چیست. خیلی معلومه که داره با زبان ساده چیزهای خیلی مهم و اساسی رو توضیح میده و لازم هم هست که توضیح بده احتمالاً. و گفتم این در هماهنگی با خیلی جاهای دیگه دنیا هم هست و در هماهنگی با اتفاقات فرهنگی که داره در خود ایران میفته به دست نخبگانی. هر دوتا این هماهنگی ها رو ببینیم، به خاطر اینکه گفتم دیگه در خلأ داره اتفاق نمیفته. دنیا چه خبره اون موقع؟ آخرای قرن 19، اوایل قرن 20، خیلی جاها روی کرده اینطوری میشه دید، اینکه شخصیت تاریخی فرهنگیشون رو ملت‌ها بخوان بازسازی کنن با مراجعه به تاریخ، با بریم گذشتمون رو ببینیم. در ایتالیایی که برای اولین بار بعد از روم باستان حالا یه شاهی نشسته بالاش که باید در کنار پاپ قدرت خودش رو با پاپ تنظیم بکنه، برمیگردن به شاعر بزرگ سده‌های میانه که هم ایتالیایی بود، هم کاتولیک بود، هم از معنویت نوشته بود، هم از سیاست نوشته بود. میرن 600مین سالگرد دانته رو برگزار میکنن. در آلمان در جمهوری وایمار با همچین هدفهای مشابهی میرن بزرگداشت 100مین سالمرگ گوته رو میگیرن. در شوروی استالینی پوشکین رو خیلی میبرن بالا، شاعر خلق و اینها. یعنی چی؟ یعنی ماجرا ایزوله نیست که بگیم که یهو در ایران گفتن بریم مثلا فردوسی رو از 1000 سال پیش بیاریم گنده کنیم. لنز رو که بازتر میکنیم معلومتر میشه خیلی از ملت‌ها روایت تاریخیشون رو همینطوری دارن تثبیت میکنن، هویت ملی رو همینطوری دارن میسازن، مشروعیتی حکومت‌ها دارن بر خودشون درست میکنن با سوار شدن روی اون قصه های قدیمی. مخصوصا انگار در حکومت‌های غیر دموکراتیکی برجسته تر هم هست، یا در سرزمین‌هایی که هزینه داده های دوره استعمار هستن باز دوباره می‌بینیم این برجسته تره.
توی نبرد ایدئولوژیک بین لیبرال دموکراسی و کمونیسم و فاشیسم و اینا، این روایت ها هم قراره کمکشون کنه. یعنی اتفاقی نیست که در ایتالیای موسولینی شکوه روم باستان خیلی برجسته میشه، در آلمان هیتلری میرن خیلی سراغ داستانهای نژادی و آریایی و یا حتی در ترکیه آتاتورک میرن تاریخ قبل از عثمانی رو خیلی برجسته میکنن که توش ملیگرایی سکولار بتونن تقویت بکنن. اینا که حالا کشورهای اینطوری هن. حتی آمریکایی که اون موقع 150 سالش هم نشده، تاریخی نداره اصلا، روزولت توش میره سراغ میراث تاریخی خیلی خیلی تازه آمریکا در انقلاب آمریکا و از اونجا سعی میکنه که روایت تاریخی در بیاره، هم در دوره رکود و هم بعدترش در دوره جنگ جهانی دوم. چون اینطوری میتونن خودشون رو وصل بکنن، بگن ما ادامه یه داستانی هستیم. نازی‌ها میگفتن این رایش سومه. رایش سوم، پادشاهی سوم. یعنی چی؟ یعنی پادشاهی اول امپراتوری مقدس روم، پادشاهی دوم امپراتوری آلمان، حالا رایش سوم. پس ما هم مشروعی. موسولینی خودشو به عنوان سزار آگوستوس مدرن پرزنت میکرد، ارائه میکرد. اگه دستشو دراز میکرد به اتیوپی و به آلبانی و اینا، واسه بازپس گرفتن اون چیزی بود که در امپراتوری روم مال خودشون میدونستن. اون سلام فاشیستی و اون معماریشون و اون همه پروپاگاندا و اونا همه روی همین بنیان بود. یا وقتی میگیم ترکیه آتاتورک میبردن داستانو به قبل از عثمانی برای ترکیه خیلی خیلی یعنی باید برن عقب، ولی میرفتن میگفتن در فلان نبردی که سلجوق ها بیزانس رو شکست دادن، ترکیه اونجا متولد شد. و همه این روایتات، همه این همسانسازی ها، همه این مشروعیت درست کردن ها، همش توش یه آمیزه ای از درست و غلط تاریخی هست. مثل داستان پیدایش همه این ملت ها، اینا روایت هایی که بعداً ساخته میشن، چه اینایی که گفتیم چه بسیاریشون که نگفتیم. اینا نسبت های مختلفی با واقعیت دارن، بعضیا بیشتر نزدیکن به واقعیت، بعضیا کمتر با واقعیتن. هرچی بیشتر مبتنی بر واقعیت گذشته باشن، هرچی سازگارتر با دنیای جدید باشن، احتمالاً شانس دوامشون هم بیشتره. منتها همه این حرفا برای اینه که بگم که توی اون دوره زیادن ملت هایی که دارن روایت تاریخی خودشون رو شکل میدن. ایران تنها نیست. در ایران هم این کار انجام میشه و یک پایش البته ادبیات فارسیه و تأکید روی فارسیه. خیلی میشنویم و میخونیم از نخبگان اون دوره که واقعا بالا بردن جایگاه فارسی رو هم ارز و همزمان و دوشادوش کمرنگ کردن و کمبها کردن بقیه زبان‌هایی که در ایران صحبت می‌شده می‌دیدن. تجویز هم می‌کنن این کارو. یعنی بعضیاشون می‌بینی خیلی تأکید می‌کنن روی اصطلاحاً پیوریفای کردن، پاکسازی کردن زبان فارسی از واژه‌های بیگانه. کلمه عربی توش نباشه، ترکی نباشه، مغولی نباشه، هیچی نباشه. کی میتونه این کارو بکنه؟ دولت مرکزی قدرتمندی که ابزار سرکوب داره، ابزار سیستم آموزشی داره، رسانه داره، بعدن میتونه با قدرت که همچین پروژه‌ای رو پیش ببره. من اینا رو دارم بدون قضاوت دارم میگم، یعنی سعی میکنم که اصلا وارد خوب و بدش نشم، ولی یه جوری تعریف کنم که ببینیم همه این پروژه با هم چطوری پیش رفت. مهمه به نظرم که بهش فکر کنیم. اگر کشور سیستم آموزشی یک پارچه نداشت و دولت مرکزی قدرتمند نداشت، در ممالک محروسه ایران نمیشد این پروژه ها رو پیش برد. تو ممالک محروسه ایران احتمالاً یکی داره این طرف گیلکی خودشو میزنه، یکی همون طرف بلوچی میزنه، یکی هم چیز دیگه ای. فقط هم اینطوری نیست که دولت باشه، فقط زور دولت پشتش باشه، نه، نخبگان جامعه هم هستن توشن، دنبال همینن، از بهار و کسروی تا بعدتر هدایت و مینوی و کلی آدم بین اینها. سر این رشته رو میشه گرفت و اسمای بسیار مهمی رو ردیف کرد که اینا همراه و همدل بودند با این پروژه ها به درجات مختلفی. و هماهنگ و همگام با این برجسته کردن فارسی، نگاه نو بود به تاریخ ایران باستان، شکل دادن یک روایتی نو از تاریخ ایران که بله، ریشه ما در اون ملت باستانیه. این پادشاهی مشروعیتش به پشتوانه همون مشروعیتی که ساسانیان داشتن و هخامنشیان داشتن و همزمان یافته های باستانشناسی هم داره به کمک این روایت میاد. همزمان داستان گذشته زردشتی هم داره برجسته تر
میشه. خارجی‌های خیلی اثرگذاری هم توی این پروژه ها هستن. یک دانشمند باستانشناس آلمانی بود به نام امیل هرتزفلد. ایشون خیلی اسمش برجسته است در شناخت تاریخ ایران و تاریخ منطقه خاورمیانه در دوره باستان و اینا. هم حفاری پاسارگاد کرده، هم پارسه یا پرسپولیس و هم بعداً تیسفون رو ایشون انجام داده. و این تنها خارجی مؤثر نیست. آندره گودار فرانسوی هم هست، این اولی آلمانی بود. گودار فرانسوی هست که حفاری شوش اگر اشتباه نکنم زیر نظرش انجام شده و رقابت هم داره با اون آلمانیه و حالا اسم گودار رو اینها رو جلوتر هم دوباره میشنویم. یک نسل قبل از اینا ادوارد براون انگلیسی هست که براون یه خیابونی هم در تهران الان به نامش میدونیم دیگه. اون البته اثرش بیشتر روی ادبیات فارسیه ولی اثر اون هم بسیار زیاده. اثری که روی نسخه شناسی و تصحیح نسخه های دیوان های اشعار و کتاب های گذشته و اینها گذاشته. براون کسی که تاریخ ادبیات ایران رو نوشت اول قرن 20، یک تاریخ چندین قرنه رو جمع جور کرد، صورتبندی کرد و بعداً توی فضایی که کارهای براون و مستشرقین دیگه از اون طرف و حالا اینور ادبا و دانشمندان ایران و هند و اینها انجام دادن، توی این فضا زمینه‌ای درست شد که اصلا ما یه نگاه تازه‌ای به تاریخ و ادب فارسی پیدا بکنیم که حالا ما دیوان حافظ داریم، دیوان سعدی داریم، شاهنامه فردوسی داریم، اینا ازش نسخه های تصحیح شده اینا هست. این آدما رو اسماشون رو دنبال کنیم میرسن یه جاهایی به هم دیگه. مثلا یه سری روشنفکرای ایرانی هن، عموما در تبعید در آلمانن. اینا در زمان جنگ اول و بعد از جنگ اول در زمان جمهوری وایمار در برلینن، معروفن به حلقه برلین. تحت تأثیر فضای آلمان اون موقع اینا خیلی فاز روحیه ملی گرایی فرهنگی و اینا میگیرن. بیشترشون فعال مشروطه هم بودن قبلا و بعد حالا جنگ اول و شکست آلمان و اینها رو هم دیدن، خیلی بیش از قبل متوجه موضوع فرهنگ شدن. اینا خیلی به شاهنامه تعلق دارن، تعلق خاطر دارن، انقدری که مجله‌ای که اونجا دارن در میارن اسمش کاوه است. کاوه قهرمان قیام علیه ضحاک دیگه، شخصیت برجسته شاهنامه است. اینا در طول جنگ دارن مینویسن در دوره‌ای که ایران در اشغال، روحیه‌های شدیداً ضد استعماری دارن، ضد روسی، ضد انگلیسی دارن. بعد از جنگ هم که دیگه حالا دنیا عوض شد و آلمان شکست خورد و اینها، مینویسن منتها اینجا دیگه تمرکزشون رو میذارن روی فرهنگ. تاریخ ایران باستان، ریشه های هویت ایرانی، یادآوری دوران شکوه و بزرگی ایران پیش از اسلام و اینکه آره کوروش و داریوش هخامنشی این ملت بزرگ رو شکل دادن و ما الان وقتشه که کاری شبیه اون کار بکنیم. یعنی الهام بگیریم از هخامنشیان، از تاریخ پیش از میلاد برای اینکه یک استحکام، یک قوامی به سیستم امروز بدیم. هخامنشیانی که البته دفعه اول نیست که دارن سوژه الهام و منبع مشروعیت میشن. از همون زمان اشکانیان و ساسانیان تا بعدها سده‌های میانه، داستان سلجوقیان رو دیدیم، تا بعدها آغاز عصر مدرن قصه صفویه رو شنیدیم، قاجاریه رو دیدیم، تا حالا در ابتدای قرن 20 و شروع ایران پهلوی دارن نگاه میکنن و نگاه کردن به هخامنشیان و الان هم دارن میگن که آره رضا شاه داره کاری رو میکنه که مثلا کوروش کرد و داریوش کرد که این ملت بزرگ رو شکل دادن. الان هم وقت همون کاره، الان هم کاری که داره میشه همونه. حفاری های زیادی که اون موقع شروع میکنن باستان شناسان و توی سایت های مختلف توی ایران اینا، یه مقدار زیادی در خدمت همین کاره و بعداً هم به پیشبرد و ساختن این پروژه کمک زیادی میکنه. و دوروبر رضا شاه هم اون سالا آدمای روشنفکر و آدمهایی که این ایده ها رو بتونن، این ایده ها رو داشته باشن و این بینش رو داشته باشن که بتونن ایده ها رو بپرورن کم نیستن. در واقع یه ویژگی برجسته اون دوره در چشم من اینه که خیلی از روشنفکرها و نخبگان سنگین وزن مملکت همراه دولتن در این پروژه. واقعا هم یه حرکت هایی مثلا ساختن روایت تاریخی و اینا چیزی نیست که حکومتی بتونه
با کار کارمندی از پسش بر بیاد، یه جایی رو درست کنه، یه عده‌ای رو پول بده مثلا بشینن بنویسن، پروژه تعریف کنه، روایت چی بسازن. این اون جایی که موفقه از همراهی ارگانیک با روشنفکرا میاد و از رابطه خوبی که بین دولت و نخبه ها وجود داشته باشه. میدونیم کم میشه که همچین، ما کم داریم وقتایی که یه همچین رابطه‌ای وجود داره. تو اون دوره هم که هست پایدار نیست. یعنی همین آدمایی که حالا دونه دونه اسمشون رو میگیم همراه هستن تو این دوره با رضا شاه و با حکومت رضا شاه، خیلی زود دیگه نیستن. دوره سالهای بعدش نگاه میکنی یا زنده نیستن، یا اگه زنده باشن زندانی نباشن طرد شدن، طرد نشده باشن دیگه آزادی حرف زدن یا جرأت حرف زدن دیگه ندارن، حرفم بزنن حرفشون شنیده نمیشه. منتها اولش اینطوری نیست. تو نیمه اول حکومت رضا شاه که خیلی از پروژه های مهم اون موقع شروع میشه، توسعه پیدا میکنه، ایده هاش پرورش داده میشه، در واقع این پروژه ها محصول یک توافقی در سطح حاکمیت و نخبگان، چه برای ساخت راه آهن، چه برای تأسیس دانشگاه تهران، چه برای رادیو. والا راه آهن چیزی نبود که رضا شاه اختراع کرده باشه که مثلا هیچکی ندونه که مملکت راه آهن میخواد. توی مذاکرات مجلس های بعد از مشروطه بارها صحبتش هست، اما نمیتونه، کسی انجام نمیده تا نمیتونه بده تا رضا شاه بیاد، اجرایی نمیشه تا اون موقع. راه آهن حالا معروفه است. از این چیزایی که معروفن بگذریم. انجمن آثار ملی، اینم یه چیزیه که اون موقع درست میشه. موزه ایران باستان، آموزش و پرورش جدید درست کردن به جای سیستم مکتب خونه‌ای، سازمان پرورش افکار، اصلا اینا چیزای مهمیه. اینا سازمان، وقتی میگیم موزه ایران باستان، انجمن آثار ملی، یعنی یک آگاهی داره به وجود میاد که بریم از این آثار ملی که وجود داره اینجا نگهداری کنیم. هم آثار ملی ملموس رو نگهداری کنیم، هم آثار ملی غیر ملموس. اینه که مثلا به بچه‌ها مشق بدیم برن از مادر بزرگاشون قصه هاشون رو جمع کنن بیاد که ما داشته باشیم، که بگیم فرهنگ قصه های عامیانه مثلا گوشه کنار ایران اینه. اینم یه برنامه میخواد که باید به این چیزا فکر کنه دیگه. این که به این چیزا فکر کنن، چون به این چیزا هم قبلش فکر نمی‌کردن، برنامه وجود نداشت براش، نهادی براش نبود. این که این نهاد وجود داره، اینم محصول اون توافقه. بعد در جهت همون تعریف هویت بر اساس زبان فارسی میرن سراغ فردوسی و شاهنامه میشه نقطه کانونی این ماجرا. میرن یه تحقیقاتی میکنن، میگن که دور و بر 1000مین سال تولد فردوسی هستیم، پس چقدر مناسبت داره که کنگره هزاره فردوسی رو برگزار کنیم، جشن هزاره فردوسی برگزار کنیم، مهمانهای برجسته ایرانی و خارجی دعوت کنیم، درباره فردوسی و شاهنامه حرف بزنن. قبلش کار تبلیغاتی کنیم، بعدش سر و صدا کنیم، اینطوری اسم فردوسی رو برجسته کنیم، در کنارش اسم ایران رو هم ببریم بالا. کاری که حالا با دید الانمون برای فردوسی خوبه، برای زبان فارسی خوبه، برای این برندی که میخواد بازسازی و تقویت بشه به نام ملت ایران هم خیلی خوب و لازمه. اسم ایران هم میدونیم اسم ایران نه که اسم جدیدی باشه. من چند بار گفتم، بعد اومدن تذکر دادن که نه این اسم جدید نمیگیم، اسم جدیده، اسم جدیدی نیست. ولی ایران رو در رسانه‌های خارجی یا توی خیلی از مکاتبات و اینا میبینیم به نام پرشیا میشناسن. یه تصمیمی گرفته میشه که ما این رو یک دست سازی کنیم، بگیم مخابره کنیم این پیغام رو، که چون حالا پرشیا یه خرده‌ای هم با ضعف و اینها چیز شده، هم آهنگ شده توی ذهنای خواننده های مثلا روزنامه های خارجی و اینا در اروپا، یه همچین درکی ازش وجود داره. میگن ما بگیم ایران و بگیم از این به بعد همه بگن ایران، این اسم رو یک پارچه بگیم، همه همین رو استفاده کنن، اسم این کشور اینه. کار رو شروع میکنن از 1305. میخوایم خب کنگره هزاره فردوسی بگیریم، اول بریم براش یک آرامگاه درخوری بسازیم. پس قدم اول اصلا بریم پیدا کنیم ببینیم قبرش کجاست. یکی از بزرگان زرتشتی رو میفرستن بره ببینه قبر فردوسی کجاست. اینم البته یه کاریه که انگار زمان ناصرالدین شاه یه بار انجام دادن، یه جایی رو پیدا کردن، نشون گذاشتن، بعد نشونه خراب شده. آخرش رفتن و خلاصه گشتن اینا و گفتن که نه اینجاست قبر فردوسی، توی یه باغیه که مال خودش بوده. اینا مال حالا زمانی که رضا شاه هنوز رضاخان سردار سپه. منتها داره یک اعتبار و شهرتی بر خودش جمع میکنه. محمد تقی بهار می نویسه که
شما که خیلی داری اعتبار جمع میکنی و اینها، خیلی درسته که بیای پشت سر این کارم قرار بگیری. اصلا هزینه این مرمت قبر فردوسی رو شما از جیبم شده باید بدی خودت، که این افتخارش نذاری نصیب کس دیگری بشه. کار ولی شروع میشه. حالا رضا شاه از جیبش پولشو نمیده ولی کار شروع میشه. اینا میگم مال هنوز چندین سال مونده که رضا شاه بخواد رضا شاه بشه. کار شروع میشه. آرامگاهو چطوری بسازیم؟ 3 تا نقشه میاد، پیشنهاد میدن. نهایتا نقشه همین آقای آندره گودار انتخاب میشه. گودار ازش معماری که کارهای معروف دیگه هم ازش ساخته شده، از جمله دانشگاه تهران، از جمله کتابخونه ملی، از جمله موزه ایران باستان، آرامگاه حافظ. معمار بود، باستانشناس بود، متخصص در تاریخ فرانسه و تاریخ خاورمیانه البته و تاریخ ایران هم بود. یه مقدارم حرف پشت سرش هست که یه چیزایی رو از ایران برده فروخته به لوور و اینا. پشت سر خیلی از این باستانشناسایی که اون موقع تو ایران کار میکردن. تنها خانومی هم که تو این عکس هست خانم یدا گودار، همسر ایشونه که اونم ایران بود، مدت‌ها ایران بود. بعدن زمان جنگ جهانی دوم از تهران رادیو مقاومت ملی فرانسه هم درست کرده بود و برنامه درست می‌کرد. اونا علت این که اسم گودار اومد، آرامگاه فردوسی طرحش از قرار مال ایشون بود. منتها واقعا نمیدونیم طرح چقدر طرح گودار بود، طرحی که نهایتاً اجرا شد چقدر طرح دیگران بود، به خاطر اینکه خیلی اسم هست. هر منبعی، حالا که هر منبعی، ولی منابع مختلف انقدر متفاوت میگن آدم نمیدونه. یه جا میگن وسط کار تیمورتاش، که مثلا نمیفهمم چه ربطی به تیمورتاش داره، اومد گفتش که مثل قبر کوروش اینو هرمی کنیم. بعد یه خورده کار کردم، فروغی اومد گفت هرمی چیه، مگه اهرام مصر، اینو مثلا یه جور دیگه کن. لرزاده گفت که طرح نهایی رو بدیم من، طرح نهایی رو من دادم مثلا چون من می‌خواستم اجرا کنم. طاهرزاده میگه نه من طرح دادم ولی یه جوری دادم که لرزاده بتونه اجرا کنه. آخرام میسازن، انگار بعد از افتتاح نشست میکنه، بعد هی تعمیر میکنن، هی دوباره نشست میکنه، فایده نداره، میمونه تا سالها بعد میدن آقای هوشنگ سیحون بازسازی میکنه. همه اینا رو من واقعا همه جاهای مختلف ما اینطوری خوندیم و نمیدونم چیش درسته. شما هم احتمالاً یکیشو شنیدید، اگر چیزی دربارش بدونید احتمالاً یکی از این روایت‌ها رو شاید محکم‌تر از بقیه شنیده باشید. ولی هیچ کدوم اینا رو من از جای غیر معتبر یا مثلا از یه آدمی که بگیم نمیدونیم کیه نگفتیم. منتها یه چیز به این روشنی هم به نظر میرسه که دربارش قطعیت وجود نداره. یه چیزی که باید انقدر روشن باشه مال حالا قرن‌ها پیش هم نیست. خلاصه این قسمت اول کاره، ولی آرامگاه فردوسی رو بسازیم. قسمت اصلی کار خود کنگره است. یک کنگره‌ای برگزار بکنیم، یک برنامه 5 روزه از 12 تا 16 مهر. کجا؟ در تالار دارالفنون، توی مدرسه دارالفنون. یکی از معدود سالن‌های، شاید تنها سالنیه که اون موقع میشه یک همچین برنامه‌ای توی تهران توش برگزار کرد. سخنران بیاد، مدعوین داخلی و خارجی بیان درباره موضوعاتی که به فردوسی و زبان فارسی و شاهنامه و اینها ربط داره صحبت بکنه. بعضی از مهمونا شخصیت‌های سیاسی هستند، بعضیا شرقشناسان و خاورشناسانی هستند که حالا یه مقاله‌ای درباره این موضوع دادن. برنامه شروع میشه و فروغی صحبت میکنه در مراسم افتتاحیه. فروغی موقع نخست وزیره، صدر اعظم. فروغی صحبت میکنه که بله من از طرف شاه به شما خوش آمد میگم و دیگه الان دیگه رضا شاه شده دیگه، الان توی حکومت پهلوی هستیم که داره برگزار میشه. میگه آره من به شما خوش آمد میگم و اینا و زحمت کشیدین تشریف آوردین و اینا. واقعا هم زحمت کشیدن. سفر اون موقع رو فکر کنم مثلا هواپیما نیست که از این ور برن اون ور، واقعا زحمت کشید. یه خورده این تعارفا میکنه و بعدم میگه که خود شاه هم بعداً در توس که رفتین در مزار فردوسی میاد اونجا شما رو میبینه. کسی دیگری که روز اول صحبت میکنه حکمت به عنوان وزیر معارف منظور دینی و اینا نیست دیگه. معارف یعنی همین آموزش و آموزش عالی، آموزش پرورش، همه اینا احتمالاً با هم دیگه میشده وزارت معارف اون موقع. 2 تا سخنرانی هم داره آقای حکمت. یکی روز افتتاحیه داره که به فرانسه صحبت میکنه، یکی روز اختتامیه داره که به انگلیسی صحبت میکنه. صحبتش هم یه خورده بیشتر سیاسی و ایناست که آره دلهای ملت ها رو به هم میخوایم نزدیک کنیم و از این تعارفات دیپلماتیک اینطوری. یه سری اینا سخنرانی خلاصه تشریفاتی ان نسبتاً که فروغی و حکمت و اینها میکنن. بعد هیئت رئیسه انتخاب میکنن. بیا آقای باز دوباره سیاسی رو میذارن رئیس اونجا، محتشم السلطنه، که همونیه که یه بار عکسشو دیدیم با هیتلر داشت خنده میکرد، گفتیم فامیل دور نیمایوشیج بود و اینا. اینو خلاصه میذارن اونجا رئیس، ایشون میشه رئیس هیئت رئیسه و بقیه هم
علما و فضلا و دانشمندا و این حرفا. و یه خورده برنامه اینه که سفرا بیان هدیه بدن و از طرف دانشگاه برلین یه مدرکی به ایرانیا بدن و از طرف موسولینی نسخه ای از ترجمه ایتالیایی شعرهای فردوسی بدن رضا شاه. و یکی از دانشگاه میشیگان اومده از اون طرف انگار میگه که حالا مطمئن نیستم، یه جایی نوشته بود که ایشون میگه که دانشگاه میشیگان به این مناسبت 2 نفر ایرانی رو بورسیه میکنه. ما اینو ایمیل زدیم خود دانشگاه میشیگان، گفتن که ما چیزی نداریم که مدرکی نداریم که نشون بده که 2 نفر اینجا بورسیه شدن. سال بعد 2 تا دانشجوی ایرانی اینجا آمدن، اسمشون هم در آوردیم، ولی اینکه بورسیه باشن یا نه رو خلاصه ما نفهمیدیم چون دانشگاه هم نتونست تایید بکنه. ولی توی روزنامه محلی اونجا دیدیم که این آقایی که اینجا آمده بود، آقای آقا اوغلو که از دانشگاه میشیگان آمده بود توی این کنگره شرکت کرده بود، یه گزارش ریزی داده که آره من اومدم اینجا و گزارشم خیلی غلط غلوط املایی و اینا داره و احتمالاً دقیقم نیست، ولی میگه آره ایشون آمد اینجا و کنگره چرخشناسان در تهران یک سفر 3 ماهه‌ای داشت و کجا رفت اینجا هم آمد و قرار شد توی این کنگره که ایشون رفته بود که زیر نظر دانشگاه ما یک دانشنامه ای از هنرهای اسلامی درست بشه و همین آقا هم مثلا بشه رئیس این داستان، که اینم مثلا دستاورد این دانشگاه میشیگان از این قصه. آقا البته با خودش شاهنامه هم انگار آورده، نسخه شاهنامه چاپ دانشگاه خودشون آورده. رضا شاه رو میبینه، یه نسخه شاهنامه رو به رضا شاه میده، انگار 2 تا هم انگار میده به کتابخانه های ایران. که برای من 2 تا سوال پیش میاد، که این که اصلا چطور دانشگاه میشیگان شاهنامه چاپ کرده بود اون موقع، و 2 این که اون نسخه هایی که داد الان کجا هست. خلاصه اینا این برنامه ها رو دارن و تبریک و هدایا و سخنرانی ها و یه خلاصه مانندی از بعضی از سخنرانی ها هست تو این لینک، پیشنهاد میکنم ببینید اگه براتون جالبه. مثلا برای من یه چیز جالبش یه سخنرانیه که از حفاری‌های جدید اون موقع گزارش میده در آسیای صغیر که نشون میده نواحی اونجا مثلا با ایران ارتباطات داشته. یا مثلا یه شاعری از عراق اومده بوده به عربی درباره فردوسی شعر میخونه، یا یه محقق مصری که میاد به فارسی درباره فردوسی سخنرانی میکنه، یا یکی میاد درباره یه حفاری‌ها یافته‌های اون موقع تازه‌ای درباره سغدی‌ها میگه، یا بهار صحبت میکنه. و چیز خیلی جالبی که میگه اینه که شاهنامه اون موقع در غزنه شهرتی نداشت، اصلا در زمان فردوسی شاهنامه رو خیلی به دیده خوبی نگاه نمی‌کردن تا مدت‌ها. بعدن از قرن 12 میلادی به بعد که شاهنامه مهم میشه و جایگاهی پیدا میکنه و میگن قرآن عجمه و چی و این حرفا. بهار البته که میگم این چیزا رو میگه، بهار همین که اصلا توی کنگره هست خودش جالبه، چون بهار گفتم از مشوقین ایده بزرگ داشته فردوسی بود، رضا شاه تشویق کرده بود و چه کرده بود، ولی دیگه وقتی کنگره داشت برگزار میشد بهار جز مغضوبین رضا شاه بود. خیلی دیگه تو سیاست نبود بعد از پادشاهی رضا شاه، بیشتر تو همین کار ادبی و آموزشی و اینهاست. مدتی هم زندانیه، بعدم در تبعید. بعد کنگره که میخواد برگزار شه فروغی به رضا شاه میگه آقا هر شاعر و ادیبی بیاد اینجا حتما میاد سراغ بهار رو میگیره، نمیشه که این کنگره رو ما بذاریم بهار نباشه در مدعوین. خلاصه رضا شاه رو راضی میکنه که برای شرکت در کنگره از تبعید اجازه بدن که بهار بیاد به تهران. به جز بهار عباس اقبال آشتیانی صحبت میکنه درباره نفوذ فردوسی در هندوستان. سعید نفیسی صحبت میکنه درباره وزن شعری شاهنامه، میگه از وزنهای قدیمی ایرانیه. سکه هایی که ارائه میده. 5 روز خلاصه برنامه و سخنرانی و ایناست. بعد همه راه میفتن با ماشین به سمت توس برای افتتاح آرامگاه فردوسی که 8 سال ساختنش طول کشیده. جمعه 20 مهر 1313 با سخنرانی رضا شاه رسما افتتاح میشه آرامگاه فردوسی. 8 سال از شروع پادشاهی رضا شاه میگذره، 7 سالم مونده تا برکناری و تبعیدش، یعنی دقیقاً وسط دوره پادشاهی رضا شاه هستیم که میره آرامگاه فردوسی رو افتتاح میکنه. خود کنگره و برنامه بزرگ داشت و اینا، خب برنامه تخصصی بود، منتها یادمون باشه کل پروژه قرار بود گسترده تر باشه و مردم بیان وسط و اینا. تو این پروژه ساختن آرامگاه پول کم آمد.
پول کم آمد و 6 سالم گذشت و بودجه تمام شد و کار تمام نشد، چه کنیم چه نکنیم؟ گفتن که بریم بلیت بخت آزمایی بفروشیم، لاتار فردوسی، که هم پولش جور بشه، هم به بهانه لاتاری و بخت آزمایی و اینا مردم رو بیاریم وسط، شریک کنیم، درباره موضوع حرف بزنیم، حس میهن دوستی بیدار بشه. فروغی میره سخنرانی میکنه توی دارالمتعلمین، سخنرانی مفصلی درباره فردوسی و جایگاه فردوسی و اینا، مردم رو تشویق میکنه مثلا بیان بلیت لاتاری بخرن. یا مهمونی میگیرن، مثلا گاردن پارتی فردوسی میگیرن، کنسرت و احتمالاً میگن ابوالحسن خان صبا اونجا زده و رضا قلی زلی اونجا اجرا داشته و اینا، یه پولی اونجا جمع کنن. یا یه جا نوشته بود که خانم قمر میگه من رفتم تو خاطرات خودش فکر کنم، میگه من رفتم خراسان، اونجا سرلشکر امان الله جهانبانی منو دید، گفت شما تا اینجا آمدی خوبه که به افتخار فردوسی یه کنسرتی بدی، چون بالاخره فردوسی هم سر همه ما حق داره و اینا، و اونجا ما بریم یه پولی جمع بکنیم برای این داستان، مثلا بلیط‌های بخت آزمایی بفروشیم. و میره قمر کنسرت میده. اولین بار هم از احتمالاً که اهالی مشهد میبینن که یک چند تا زن مسلمان ایرانی بدون حجاب میرن رو صحنه میخونن. اینم یه داستانی میشه، پولی جمع میشه اینجا هم. و مهمتر از پول احتمالاً یه شور و شوقی درست میشه برای این برنامه و این کنگره. توی کنگره گفتیم خب آدمای مختلفی بودن. من نمیخوام توی اسامی برم، به خاطر اینکه هم زیادن، هم آدمای مهمین، حیفه که بخوایم مثلا خیلی دیگه سرسری بگیمشون. بعد از کنگرم میشه دنبال کرد که نتیجهش چی بود، به خاطر اینکه همینطوری که تو قبلش شور و شوق اینطوری ایجاد کرد، بعدش هم نقش داشت در اینکه توجه به شاهنامه و به فردوسی و ادبیات بیشتر بشه. خیلی بعدش آثار پژوهشی و اینا درباره فردوسی تو سالهای بعدش منتشر شد، یعنی خیلی به نسبت قبلش و به نسبت سالهای بعدترش. توی خود کنگره گفتن که آره جامعه آکادمیک خدمت بزرگی که میتونه به فارسی زبانان بکنه اینه که یه نسخه قابل اعتمادی از شاهنامه منتشر بکنه، که بعداً شد زیر نظر مینوی و اقبال و حیم و نفیسی و اینا این کار انجام شد. قزوینی مقدمه نوشت بر شاهنامه ابو منصوری، یه شاهنامه 5 جلدی با مقدمه از رشید یاسمی در اومد، یه ویرایش 4 جلدی از سیف آزاد در اومد که توش تصاویر مثلا پادشاهان باستانی رو ازشون الهام گرفته بودن و از نقش برجسته های هخامنشی و ساسانی و اینا، و چند تا کتاب و مجموعه مقاله در پاریس و در تهران و در برلین و در نیویورک، و خود مقاله های ارائه شده رو کتابی کردن، 33 تا مقاله‌ای که توی کنگره ارائه شده بود، و به اضافه چند تا مقاله دیگه‌ای که قبلا نوشته بودن، یا تقی‌زاده و قزوینی نوشته بودن یا نولتکه آلمانی نوشته بود. خلاص اینا البته دیگه انتشارش افتاد به وقتی که رضا شاه رفته بود، ولی اینا هم منتشر شد، در آمد. بجز این میراث معنوی، چیزای دیگه هم از این کنگره برای ایران موند. تو همون سفری که رضا شاه رفت مشهد، بیمارستان شاهرضای مشهد رو افتتاح کرد. بیمارستان شاهرضا بیمارستانی که احتمالا خیلیامون تصویری ازش دیدیم توی فیلم دایره مینای مهرجویی، اون بیمارستانی که انتقال خون و اینا هست و اینا انتظامی داره دلالی میکنه درش، اون بیمارستانی که میبینیم بیمارستان شاهرضای مشهد. انگار توی عکس افتتاح بیمارستانم اون کسی که پشت سرشه، پشت سر رضا شاه، نایب تولیه آستان قدسه، که حالا داستان ایشون هم میگیم. فامیل فروغیه. یه سال بعد از این عکس اعدام میشه و اعدامش باعث میشه که یکی از دلایلی میشه که رابطه رضا شاه با فروغی هم به هم میخوره. مشهد که میره برای افتتاح، میگن که مثلا رضا شاه میره مشهد برای افتتاح، میگن که گفتن همه کاروانسراها و گاراژها و مغازه‌ها و اینا، اونایی که پنجره رو به خیابون دارن و باید مثلا نوروار کنن، رنگ روغن بزنن، آب پاشی کنن، معابر رو تمیز کنن، شیشه شکسته ها رو تعمیر کنن. رضا شاه که مشهده مثلا تو خیابون قاطر و اینا رد نشه، به دلیلش آدم فکر کنه جالبه واقعا. ولی فکر کنم مثلا شهر یه وضعیتی داره که مقاماتش نمیخوان رضا شاه که شاه مملکته، که حتما میدونه تا چند سال پیش خودش رفته همین جاها رو دیده دیگه، ولی نباید ببینه، نمیخوان که ببینه. تو خود تهران خیابون فردوسی رو اسمش اون موقع میذارن، یکی از خیابونای جنوبی شمالی مهم تهرانه. مجسمه فردوسی رو پارسیان هند هدیه میدن به مناسبت این جشن هزاره که بیاد نصب بشه، که البته اون موقع نصب نمیشه، میخوره به جنگ جهانی و میمونه نصبش تا بعدتر 1324. مجسمه
الان هم انگار در دانشکده ادبیات دانشگاه تهرانه. ولی همین مثلا باز دوباره فکر کنین اینکه در ایران اون موقع که واقعا عکسش و اینا اینه، ایران اینه، تصویرش اینه، اون موقع وسط شهر مجسمه شاعری رو نصب بکنن، من نمیدونم چقدر سابقه داشته، ولی واقعا به نظر میاد حرکت مهمی بوده برای درست کردن روحیه ملی، یا به قول خودشون اون پرورش ذوق عامه. دیگه نوشین، عبدالحسین نوشین نمایشنامه می نویسه بر اساس داستانهای شاهنامه، بیژن و منیژه و رستم و تهمینه و زال و رودابه، و به کمک فروغی، به کمک مینوی، با بازی لورتا همسر خودش، اینا هم توی همون میتونیم اینا هم تو موج اتفاقات بعد از کنگره ببینیم اینا رو دیگه. نوشین رو قبلا هم یه بار دربارش تو این ویدیو صحبت کردیم. آقای نصرت کریمی هم حرفای جالبی دربارش میزد، میگفتش که نوشین به خاطر مسائل سیاسی طوری شده که حتی حرفه‌ای‌ها هم خیلی نمیشناسنش و قدرش دونسته نشده. آدم بسیار مطلع، آدم دقیق، آدم تحصیل کرده، آدمی که پایه‌گذار هنر نمایش مدرن در ایران بود. و من اون موقع فهمیدم که این چرا سر کلاس هنرستان اینجور با عشق و علاقه و پشتکار ما رو داره تربیت میکنه. میدونست که میخواست از وجود ما استفاده کنه. و من الان دیگه میدونم که قطعا این آدم رابطه خاصی با شاهنامه داشته. نصرت کریمی میگفتش که توی مدرسه هنر، آموزشگاه عالی هنر، دکلماسیون رو ما با شعرهای شاهنامه بهمون یاد میداد. نوشین از جمله فن بیان رو با درست خوندن شاهنامه یاد میگرفتیم ما. و ما میدونیم یه جای دیگه که مثلا نوشین با یه سری رفقای توده‌ایش به مشکل میخوره، چون اونا میگن تو چرا تو تئاتر فردوسی کار میکنی؟ فردوسی ملاک بود و در خدمت سلطان بود و از اینجور حرفا، با آرمانهای خلقی جور در نمیاد، که نوشین محل خاصی بهش نمیذاره. یا باز دوباره میدونیم سالهای تلخ پایان عمرش رو نوشین در اون تبعید قنبار در مسکو مشغول از جمله تصحیح شاهنامه بود و جمع کردن یک واژه‌نامه‌ای برای شاهنامه. و اینا هم اگر من درست فهمیده باشم اینا جز همه آثار بعدی این کنگره و این فضاییه که اون موقع درباره فردوسی درست شد. اسم نوشین رو گفتیم، بذار درباره اسم چند نفر از آدمای معروفتر حاضر در کنگره رو هم بگیم. خیلی اسمای معروف و مهم و اینا توشون زیادن، ولی چند تاشون رو بگیم که رد نشده باشیم دیگه همینطوری خالی خالی. خب خیلی مستشرقین و ایرانشناسان خارجی هستن، مهمانای سیاسی هم هستن. از مهمتریناشون 40 نفر از اندیشمندان ایرانی هن. 40 تایی که نگاهشون کنی واقعا بعضیاشون از چهره‌های فرهنگی رتبه 1 ایرانن در این 100 سال گذشته. از بهار و کسروی و فروزانفر و تقی‌زاده و دهخدا و پورداوود و مینوی و اینا تا حکمت و فروغی و اینایی که به صفت سیاسی اونجا بودن، ولی جایگاهی که دارن در تاریخ فرهنگ ایران از مقام سیاسیشون پایین‌تر نیست. فروغی به لحاظ سیاسی میدونیم کسیه که هم در آمدن رضا شاه باهاشه در یه قابه، هم در رفتنش و هم در جانشین کردن محمد رضا شاه به جای رضا شاه. مرد ادیبیه، مرد درس خونده، از جمله روشنفکرای ایرانه که در اون موقع خیلی به کار فرهنگی گسترده و آرام و اینا اعتقاد داره. یه شکلی از روشنفکری رو دنبال میکنه که خیلی در ایران قرن 20 نه نمونه داره نه خیلی اقبالی داره. واقعا روشنفکری که واقعا بیشتر از این که دنبال تغییر سیستم باشه که کلیدواژه محبوبه، دنبال ترمیم و اصلاح و اینا بوده. یعنی نه سنت روشنفکری چپ باهاش سازگاری داره، همدلی داره، نه خود دستگاه قدرت در دراز مدت میتونه باهاش راه بیاد. فروغی هم باهاش راه نیامد. فروغی اول کار رضا شاه باهاش بود، اول کار محمد رضا شاه هم بود. یعنی اصلا کسی بود که میگن قوای اشغالگر رو راضی کرد که پادشاهی پهلوی حفظ بشه، نطق سوگند شاه جدید رو هم نوشت. ولی این نباید باعث شه فکر کنیم که همه این سالها در کنار قدرت بود یا حتی همه این سالها در امان بود. فروغی هم مثل تقریبا همه دیگر رجال
به اختلاف خورد با رضا شاه و مغضوب شد. فروغی که اولین نخست وزیر رضا شاه بود، سفیر شده بود در ترکیه، معمار شاید رابطه رضا شاه و ترکیه و آتاتورک و اینا بود. 2 سال نخست وزیر رضا شاه هست و 2 سال پرحادثه 1312 1313 نخست وزیر رضا شاه هست. ولی اون 2 سال چه 2 سالیه؟ 2 سالیه که تیمورتاش و سردار اسد و اون اسدی نایب الدوله آستان قدس و اینا توی همون 2 ساله که حساب کارشون رسیدگی میشه. دشتی و زین العابدین رهنما که اینا نماینده های مجلس بودن، هوادارای رضا شاه بودن، توی اون 2 ساله که مسئولیت پارلمانیشون گرفته میشه و زندان میافتن و اون کسی که رئیس دفتر رضا شاه بود سفرنامه هاشو نوشته بود، سخنرانی هاشو نوشته بود، اون عزل میشه و زندانی میشه و اون کسی که رئیس مجلس بود و اون کسی که وکیل بود و نمیدونم خیلی اون موقع غضب میکنه رضا شاه بهشون و میرن کنار به شکلی و نهایتا این داستانا دامن خود فروغی رو هم میگیره. سر واقعه مسجد گوهرشاد فروغی هم از صحنه هست میشه، میره خانه نشین میشه و البته کار میکنه، کار فرهنگی و تحقیق و تألیف و ترجمه و سخنرانی و تدریس و خیلی هم دوره پرباری میشه براش. فردوسی که توی همه این کارهایی که گفتیم از انجمن فلان و فرهنگستان و موزه و اینا، تو همه اینا هست. تو کنگره فردوسی نقش کلیدی داره، توی هزاره ابن سینا و آرامگاه ابن سینا و سعدی و نادر و خیام و تعمیر آرامگاه عطار و اینها، تو همه اینا نقش کلیدی داره. ولی بعدش خانه نشین میشه و بعدش دیگه تو خونه است تا 7 سال بعدن که دیگه ایران اشغال میشه در جنگ جهانی دوم. فروغی دوباره از خونه میاد بیرون، احتمالاً هم یعنی داستانشو احتمالاً شنیدید دیگه، با خود رضا شاه میره در خونه‌ش و چی میشه و وارد مذاکره و متفقین میشه و دوباره نخست وزیر میشه. هم اولین نخست وزیر رضا شاه میشه، هم آخرین نخست وزیر پهلوی اول میشه. خیلی دوران مهمیه این. حالا ما یه بار دیگه باید درباره این دوران صحبت کنیم. الان فقط میخوام بگم که این فروغی که اسمشو اینجا میشنویم یک همچین آدمی که میگن که تدبیر و خوشفکری اونه که کمک کرده، جلوگیری کرده از متلاشی شدن ایران. آدمی که فهم سیاسی داشته، درایتی داشته، به هر حال که تونسته مملکت رو از فروپاشی نجات بده، از تجزیه نجات بده و خیلی هم بعد از این طولانی زنده نیست. از 65 سال بیشتر سن نداره که از دنیا میره فروغی. و این سیاستمدار که به نظر میرسه شاهنامه براش بیش از یک متن ادبی و تاریخی مهم بوده، آدمیه که خیلی مهمه در برگزار کردن این کنگره فردوسی. فروغی نگاه میکرد به شاهنامه به عنوان یه چیزی که یک متنی که یک سری مسائل سیاسی ملی رو میشه باهاش تبیین کرد. یعنی براش مثلا سرگرمی جنبی و اینا نبود. فروغی رفته بود بعد از جنگ جهانی اول در کنفرانس صلح پاریس، رئیس نمایندگی ایران بود. اونجا تو خاطراتی که از سفرش نوشته درباره شاهنامه هم حرف میزنه که نسخه فلان جا پیدا شده، این بیت اینجا به نظر میرسه جاش اینجا نیست، تو این نسخه اشتباهه. یا از گفته‌های همکاراش میدونیم فروغی زمانی که نخست وزیره روزانه به صورت منظم روی تصحیح شاهنامه هم داره کار میکنه، یعنی ذهنی خودشو داره با این متن همش درگیر نگه میداره. اینو برای این توضیح دادم که وقتی که مثلا میگم فروغی به عنوان شخصیت سیاسی اونجا بود، فکر نکنیم که بالاخره کنگره‌ای بود و حالا هر کی نخست وزیر بود میرفت صحبت میکرد، فروغی هم رندوم چون نخست وزیر بود اونجا بود. نه، واقعا رندوم نیست. یا حتی اون آقای حکمت که گفتم، علی اصغر حکمت که به عنوان وزیر معارف میگم اونجا بود، اینم کم وزنه‌ای نیست. ایشون هم آدمی بود درس خونده ایران، درس خونده فرانسه، سوربن درس خونده، بعد اومده شده وزیری که مسئول بنا کردن یکی از مهمترین نهادهای ایرانه، یعنی دانشگاه تهران اون موقع. بعداً هم میشه رئیس دانشگاه تهران خودش. ایشون هم آدم فاضل و دانشمندیه. ایشون هم آدمه که خیلی کار کرده، خیلی خدمت کرده. و اهمیت این آدما، اهمیت فروغی و حکمت و اینا میبینیم به سمتاشون نیست. به این نیست که مثلا بگیم چون وزیر معارف بود مهمه، چون نخست وزیر بود مهمه. مهمتر از اون نقششونه در نهادهایی که بنیان گذاشتن، در آموزش چقدر فعال بودن، در نوشتن، در ترجمه چقدر فعال بودن. فهرست چیزایی که نوشتن و ترجمه کردن رو نگاه کنی، همین حکمت شکسپیر ترجمه کرده، تولستوی ترجمه کرده، تاریخ ایران باستان و اشکانیان نوشته، تفسیر 10 جلدی کشف الاسرار و عدت الابرار
ترجمه کرده تفسیر عرفانی قرآنه. نسخه فارسی 1001 شب در آورده. درباره آدمی داریم صحبت میکنیم که وزیر بوده، یعنی سمت سیاسی داشته، سالها وزیر و وکیل و سفیر و از این حرفا بوده و این به ما میگه که عیار وزیر چی بوده روزگاری در این کشور. یا فروغی که مثلا به صفت سیاسی میشناسیمش، وزیر بوده، نخست وزیر بوده. اینا فروغی کسیه که کتاب سیر حکمت در اروپا نوشته، تا سالهای سال فلسفه غرب رو به ایرانی‌ها، به فارسی خوان‌ها این آدم با این کتاب معرفی کرده. هر کی می‌خواد تاریخ فلسفه غرب رو بفهمه اینو باید می‌خوند. فروغی کسیه که ابن سینا رو از عربی ترجمه کرد، خیلی نقش داشت در اضافه شدن ابن سینا به منظومه فارسی ایرانی. خیلی کتاب‌های مهمی ترجمه کرد، اندیشه ورزان ایرانی رو آشنا کرد با لیبرالیسم. برای خود زبان فارسی کاری که کرد فروغی، آقای داریوش آشوری میگفت پویایی که در فرهنگستان فارسی اون موقع بود تا حد زیادی مدیون دانش گسترده و ذوق ادبی و همت بالای فروغی بود و همکاران فروغی. فرهنگستانی که اینا اون موقع درست کردن خیلی کار مهمی کرده. من میخوام که خیلی تو حاشیه نرم، ولی واقعا حیفه که نگیم. موقعی که اینا فرهنگستان فارسی درست کردن و کار میکردن روش، این گزینه هم روی میز بوده، از طرف آدمای خوشفکری هم روی میز بوده که الفبای فارسی رو عوض کنیم. اصلا فروغی با این ایده مخالف بوده، سمتش رفتن خیلی برای کلمه‌های عربی و انگلیسی و فرانسه و اینا معادل‌های فارسی تدوین کردن و رواج دادن. شما اگه مثلا من نمیدونین چرا میگن قلعه مرغی یا میگفتن فرودگاه قلعه مرغی، به خاطر این نیست که اونجا اسمش قلعه مرغی بوده بعد فرودگاه داشته میگفتن فرودگاه قلعه مرغی. انگار قبل از اینکه این واژه قشنگ فرودگاه و هواپیما و اینا درست بشه، به فرودگاه کلا میگفتن قلعه مرغی. فرودگاه رو ببین، قلعه مرغی رو ببین چه رحمی خدا به ما کرده و به زبان فارسی دیگه. قلعه مرغی امام خمینی قطعاً گرفتاری مسئله رو از اینی هم که از خیلی بیشتر میکرد. همین فرهنگستان کلمه درست میکنه، همین فرهنگستان دستور زبان فارسی رو مدون میکنه زیر نظر فروغی. کورمال پیش نمیرفته فروغی، مشخص آشوری میگفت کار پیشاهنگانه‌ای داشته میکرده، بر اساس نظریه‌ای پرداخته. یعنی آدمی بود هوشیار که چی میخواد، برای چی میخواد این کارو بکنه. ذوق داشت، دانش ادبی استادانه داشت و من هر دفعه که خیلی برای من آدم خیلی الهام بخش و تاثیرگذاری هم هست و هر دفعه که بهش فکر میکنم میبینم که چقدر جالب. برای ماندگار شدن و خیلی اثرگذار بودن لازم نیست حتما مبدع باشی، مبتکر باشی، نظریه جدیدی بیاری، چون فروغی هیچ کدوم اینا نبود، ولی خیلی چیزا رو میرفت میخوند و درک میکرد و میآمد به فارسی منتقل میکرد که تا دهه‌ها بعد همچنان فلسفه غرب و مبانی لیبرالیسم و اینا رو با کارهای اون بشناسن فارسی زبان‌ها. و باز یادمون باشه داریم درباره یه آدمی صحبت نمی‌کنیم که همه زندگیش کتاب نوشتن بود، داریم درباره آدمی صحبت می‌کنیم که در دوره قاجار و پهلوی بارها وزیر بود و نخست وزیر بود و سمت‌های بالای سیاسی داشت، ولی کاراش چه میذاری کنار هم میبینید نقشه راه هویت ایرانی رو این آدم داشته میکشیده و معرفی میکرده. به قول آقای عباس امانت. میدونید چرا میگه نقشه راه رو، بلوپرینت هویت ایرانی رو داشته در می آورده فروغی؟ به خاطر اینکه نگاه میکنه تو کاراش میبینه همین آدم داره سعدی و حافظ و فردوسی و ابن سینا رو برجسته میکنه، هم از اون طرف داره آشنا میکنه ایرانی‌ها رو با فلسفه غرب، با جایگاهی که نشسته بین فقهای محافظه‌کار شیعه و غربگرایی حکومت رضاشاهی. اینا مثال من دارم با از این اسما خیلی دیگه میشه آورد. آدمی که حالا خیلی جای دیگه هم فکر فروغی هم نبود، ولی اونم عیارش دست کمی از فروغی نداره، یا حالا حداقل میشه گفت اینا همه واقعا در سطح سیاستمدارای سطح بالایی بودن، آدمای ادیبی بودن. تقی‌زاده رو میخوام دو کلمه درباره تقی‌زاده صحبت بکنم. اینم باز مثل اینا از رجال مشترک قاجار و اول پهلوی حساب میشه. آدمی که سالها وزیر، وکیل، رئیس مجلس، رئیس سنا، از صدر مشروطه تا زمان محمد رضا شاه در سیاست، ولی همه کارنامه سیاسیشو میتونی بذاری کنار، نگاه کنی به یادگاریایی که برای ایران گذاشته، برای فرهنگ ایرانی گذاشته، برای زبان فارسی گذاشته، از نوشته‌هاش درباره ایران و عربستان قبل از اسلام و از کیش مانی و همین فردوسی و شاهنامه و اینا که توی کنگره هم دربارش یه ارائه‌ای داره. و البته تقی‌زاده هم مثل فروغی هم مثل یه دوره‌ای از حکمت اونم طرد میشه، اونم یه دوره‌ای بهش غضب میکنه رضا شاه، میره. تقی‌زاده هم از ایران میره، میبینه هوا پس بر نمیگرده،
میمونه همونجا تا وقتی رضا شاه هست از سیاست دوره، بعد از برکناری رضا شاه دوباره برمیگرده توی سیاست. بگذریم، یه خورده حاشیه رفتم ولی به نظرم این ویدیو مناسبت داشت که هم درباره این اسمای خورده صحبت کنیم، هم درباره اون فضا صحبت بکنیم. اتفاقاتو گفتم، یه خورده اینجا به بعد چند تا چیزی که میخوام بگم بیشتر نظر شخصی منه. روایت کنگره تقریبا تموم شد، اون چیزایی که درباره کنگره جمع کردیم می‌خواستیم بگیم، ولی اینا نکته‌هایی که برای خود من جالب بود، من استنباط خود منه و برای خودم جالب بود، دوست دارم نظر شما رو هم دوست دارم دربارش بشنوم. یکیش این که این اسمایی که اینجا گفتیم و دیگرانی که نگفتیم مثل کسروی، مثل جمالزاده، مثل دهخدا، که اینا از بزرگان بودن واقعا، یا حتی شاید اینجا اصلا نبودن بعضیاشون، ولی آدمای بزرگ اون دوره هستن. اینا یه گروهی هستن از نویسنده ها و پژوهشگرای ایرانی. فکر میکنم درستترین اسم براشون نسل مشروطه باشه. اینا آدمای برجسته این حقیقتا و همکاری و همراهی هرچند مقطعیشون با حکومت به نظرم یک دوره کمیاب، دوره نادری در تاریخ ایران معاصر رو درست کرده. اینکه سیاستمدار ایرانی که فکر کن هم مذاکرات بعد از جنگ جهانی اول رو در توش نماینده ایرانه، هم با فاتحین جنگ جهانی دوم مذاکره میکنه برای ایران، سیاستمداریه که هم به فلسفه غرب آشناست، هم به سعدی و فردوسی مسلطه. این احتمالاً دیگه خوش اقبالی ماست. یعنی اگر فکر میکردیم که مثلا ایران کی میتونسته داشته باشه که این کار رو بکنه، احتمالاً بضاعت بالاتر از این شاید نمیشده پیدا کرد دیگه. کاری ندارم که نتیجه‌ای که به دست آمده رو ما الان ازش راضییم یا نه، ولی این به من یه خورده به من چیز میده که یه خورده متواضع تر باشم. اگه دارم نگاه میکنم، تاریخ رو نگاه میکنم، یه خورده متواضع تر و واقع بینانه تر بخونمش. به این فکر کنم که اینا کم کسایی نبودن. اصلا کلا من به اون نسل خیلی دوست دارم فکر کنم که اون نسل چطوری درست شدن و امثال اونها چرا و چطوریه که تکرار نشدن. تکرار چه اصلا هیچی، چرا خود اینا عاقبت خوشی نداشتن. فروغی با این همه داستانی که ازش گفتیم و بار بسیار بسیار داستان ارزشمند دیگه که باید میگفتیم و نگفتیم، آخر عمر برای هزینه‌های درمان خودش میگن اشیاء نفیس خانوادگی رو گذاشته بود بفروشه. تقی‌زاده کتاباشو گذاشته بود بفروشه. دهخدا در اون تنگ دستی روزگاری به سر میکرد که آدم نامه‌هاشو میخونه خجالت میکشه. اینا آدمای کم تکراری بودن در تاریخ معاصر ما. بی خطا نیستن، هیچ کدومشون بی خطا نیستن. من وارد مناقشات و حالا هر کدوم اینا چه نظرات جنجالی غلطی داشتن و کی در مورد کی چی گفت و اینا نشدم، وارد اونا هم میشه شد. کاری الان به اونش ندارم، به این دارم نگاه میکنم که اصلا اینا رو به اندازه کافی میشناسیم، کارهای درستشون رو به اندازه کافی میدونم، میشناسم، احتمال به خودم میدونم که نمیشناسم. آدمایی که عیارشون، کالیبرشون این بود که وقتی میدان کار سیاسی بسته بود یا خطرناک بود، اینا خیلی هاشون رفتن به خونه دومشون، فرهنگ، شاید خونه اولشون فرهنگ، ادبیات، پژوهش، و کاری که کردن انقدر دیوانهای شعرا اون سالها تصحیح شد و نسخه برداری شد و منتشر شد و انقدر دانشنامه و انقدر لغتنامه و انقدر کارهایی که هنوز سرمایه فرهنگی زبان فارسی هستن که ما هنوز لغتنامه دهخدا باز میکنیم میخونیم، هنوز دیوان حافظ و سعدی تصحیح قزوینی و غنی و فروغی و دیگرانی که داریم میخونیم، اینا مال اون موقع است. اینا کار اون موقع است. این عیار بالای اهل سیاست اون موقع رو نشون میده و همینطوری که گفتم اقبال بلند ایران رو که اون موقع اینا یک همراهی و همدلی بین اینها و حکومت و دولت هست. به نظر من این همدلی و همکاری کم تکراره و جالب توجه. یه نکته دیگه مثل واقعا هر چیز دیگه‌ای که اینجا توی بی پلاس نگاهش کردیم، این داستان تقویت روحیه ملی هم که در زمان رضا شاه اتفاق افتاده، اینم یهویی اتفاق نیفتاده. یک اتفاق بی سابقه و بی ریشه و بی مقدمه نیست. هیچی نیست. هیچی یه دفعه اتفاق نمیفته. این اصلا به نظرم باید بزنیم رو تیشرت های بی پلاس که هیچی یه دفعه اتفاق نمیفته. همین آدما رو دیدیم که بسیارشون از دوره مشروطه فعالن. خواسته هاشون، قدم های اول در این راه ها و کارها رو دیدیم که در دوره مشروطه و سالهای بعدش مطرح شده، ورداشته شده. و البته دیدیم، قبلا هم گفتیم، اگر توان سیاسی و اراده سیاسی حکومت رضا شاه، مخصوصا اون فضای سالهای اول رضا شاهی نبود،
هیچ بعید نیست که مثل بسیاری دیگر از آمال مشروطه اینم ناکام میمون. ولی اینا نموند و من الان این رو هم مثل بسیار چیزای دیگه پیوسته میبینم. در نتیجه رضا شاه رو نه ابرقهرمان معجزه‌گری میبینم که مثلا از پشت کوه‌ها آمده یه کوله‌باری از ایده‌های زیر و رو کننده آورده، مهره‌ها رو چیده، کارا رو یه طوری پیش برده که مثلا در بیاد. نه، آدمی میبینم که یه مهره‌ای بوده در صفحه شطرنج مثل بقیه مهره‌های دیگه. هیچ کدوم اینا به نظرم درست نیست. من اینطوری میبینم که در این حرکت بازسازی هویت ملی ایران هم نقشی داشت کلیدی و کتمان نشدنی، از جمله دست کم در پذیرفتن اهمیت این موضوع و موافقت کردن با اینکه توان دولت رو و بودجه دولت رو ببره پشت اجراش. میتونست نبره، میتونست متوجه اهمیتش نشه، مثل خیلی چیزای دیگه که انجام نشد، ولی این رو متوجه اهمیتش شد و انجام داد. حالا باز درباره بعدن و تبعاتش و نهایت این پروژه به کجا رسیدم یه ویدیویی داریم، به زودی درباره این هم صحبت میکنیم. و نکته آخری که دوست دارم بگم از این ویدیو اینه که میگن بعد از کودتای لویی ناپلئون، برادرزاده ناپلئون وسط قرن 19، کارل مارکس نوشت که تاریخ دو بار اتفاق میفته. دفعه اولش جدیه، دفعه دومش انگار مسخره بازیه، رو دست اولیه دارن اداشو در میارن. یک بار تراژدیه، یک بار کمدی، اینطوری که معروفه میگن. در مورد این کنگره فردوسی به نظرم میشه گفت دفعه اولش خیلی جدیه. 1000 بار بعدی که اتفاقای مشابه این میفته دیگه واقعا شاید حتی بشه گفت خنده‌دارم نیست. دفعه اولش تو ایرانی که وضعش اونه، مملکتی که پولی هم نداره، امکاناتی هم نداره، یک کنگره‌ای برگزار کردن که ما بعد 100 سال نشستیم فکر میکنیم لازمه که درباره‌اش حرف بزنیم و واقعا هم لازمه درباره‌اش حرف بزنیم و قدردان کاراشون باشیم. بعد این ولی آخرین کنگره‌ای نیست که تو ایران برگزار میشه، که شرایط عوض میشه، مخصوصا بعد از اینکه حالا کشور به یه پولی میرسه، کلی کنگره و مراسم و جشنای کوچیک و بزرگ میگیرن با هدفهای کم و بیش مشابه، هدفهایی که میشه مشابهتش رو با این در آورد، پیدا کرد. واقعا 40 سال بعد از همینه که جشنهای 2500 ساله رو برگزار میکنن، سران کشورها بیان و هزینه های فلان و مهمانان بهمدان و شامچی و تدارکاتی که تا نیم قرن بعد هنوز سر هزینه هاش و فایده هاش و اینا بحثه. و تازه این یه دونه است، از اون موقع تا بعدش ده ها کنگره و کنفرانس و سمینار پر ریخت و پاشی که مخصوصا این سالهای خوش نفت فروشی، چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب، با مهمونای رنگ و وارنگ ریزه درشت ایرانی و خارجی و اینا، اصلا دیگه خیلیاش خبرم نمیشه، نمیفهمی چقدر هزینه چی شد. چاهای خشکی که واقعا فقط واسه چاکنش نون داره. ولی ایدهشون رو نگاه کنی، خیلیاشون پشتش یه ایده نظر مثلا استخون بندیش مثل کنگره فردوسی، که یه چیزی رو جا بندازیم، یک جریان فرهنگی رو، یک شخصیت تاریخی رو برجسته کنیم که باهاش که روش یک روایتی رو سوار کنیم. اما میگم اینا از نظر اجرا و نتیجه‌ای که میگیرن در مقایسه با اون واقعا شبیه شوخیاییه که هم خیلی بیمزه، هم خیلی گرونه و به نظر میرسه از یه بدفهمی میاد دیگه. اصلا کل قصه از اینجا میاد که مثلا داستان کنگره گرفتنه، داستان پول خرج کردنه، مثلا یه پروژه‌ای بدیم و هزینه کنیم و اینا، میشه هر روایتی رو میشه ساخت و جا انداخت و اصلا دولت شایسته است و موظفه و میتونه که اینطوری یه چیزی رو جا بندازه، یه روایتی رو جا بندازه. من فکر میکنم اونی که اینطوری میبینه واقعا فکر میکنه این گفتمان ملی گرای عصر پهلوی رو هم حکومت رضا شاه درست کرده و جا انداخته، که ما الان میدونیم چقدر این کوته بینانه است. چون فکر میکنه اونو حکومت رضا شاه پول خرج کرده جا انداخته، فکر میکنه خب پس اگه حکومت بخواد پول خرج کنه میتونه هر روایتی رو جا بندازه. دیگه نه حواسش به اون پیوستگی هست که گفتم چند دهه فکر پشتشه، نه به اون همکاری و همراهی بین نخبگان و حکومت هست توی اون سالها، و نه به این که اگر اون کار رو حکومت توش موفقیتی داشت، شاید به خاطر این بود که در واقع داشت خواستی رو که جامعه و نخبه های جامعه بیان کرده بودن، پرورش داده بودن، باهاش همراهی میکرد و در اجراش میومد نیرو می آورد پشتش. اینم به نظرم خیلی برای خود من
نکته خیلی روشن کننده ای بود. امیدوارم واقعا همونقدری که این ویدیو برای من چیزهای جالب و نگاه نو داشت برای شما هم داشته باشه و کنجکاوتون کرده باشه برای دونستن از آدمای جدید و اتفاقای جدید. دمتون گرم که دیدین.